زندگی چی بودنش رو اکنون فهمیدم. با کسی که دستیاری دادن خواستم همگی بدم دیدن. با کسی که با چشم نیک نگاه کردم دشمنم شدن. از هر طرف کسی توانست زهرش را زد. هر قدر که حقیقت را گفتم ولی کسی باورم نکرد. همه را خوشبختیشان را خواستم، فکر کردن که دشمنشان هستم. با کسی که نیاز داشتم و محتاجش بودم هیچ گاه مرا نخواست. ولی روزی می رسد که همش به خواست خدا روشن می گردد. اما دیر خواهد شد، خیلی هم دیر.